دوستان سلام. با یه ولاگ دیگه اومدم خدمتتون. اومدم دانتان شهر سنجان. میخوام یه تجربه بابت این پارکینگ‌های عمومی باهاتون به اشتراک بذارم. به این صورتی که وقتی میایید داخل این پارکینگ‌های عمومی یه سری دستگاه خودپردازی هست که اول بعد شماره پلیت یا همون پلاک رو بزنید، بعد از طریق مستر کارد یا ویزا کارد یا دبیت کارت پرداختش کنید. بذارید من اینو بزنم. استارتش از کجا شروع میشه؟ DA 682. خب برای کانتینیو خب من میخوام تایمش رو بیشتر کنم. الان مثلا برای $1 میگیره برای تقریبا 40 دقیقه 30 دقیقه. من میخوام برای 1 ساعت تنظیم کنم، برای 1.5 ساعت تنظیم کنم. اینجوری پرداخت میکنید، خیلی راحت. به شما تیکت میده. بهترین تیکت رو بذارید جلوی، از اینجا برداشت میکنید و اینو جلوی ماشینتون قرار میدید. دوستان سلام. با یه ولاگ دیگه اومدم خدمتتون. اومدم دانتان شهر سنجان. البته دانتان باید باشه ولی بهش آپتاون میگن، دلیلش هم واقعا نمیدونم. میخوام قسمتی از شهر رو بهتون نشون بدم و راجع به تاریخچه شهر یه مقدار بیشتر با هم دیگه صحبت کنیم. ظاهرا اینجا یک قبرستانی بوده که تاریخچه‌ش هم برای مثال برمیگرده به سده 1820 میلادی. مثلا برای مثال این سنگ قبر که شما نگاه کنید، نمیدونم چقدر دیده میشه، زده 1820، یعنی یک چیزی هول و هوش 170 سال پیش. خب یعنی اینکه این شهر حداقل از 170 سال پیش تو این منطقه دارای جمعیت بوده و اینکه زندگی میکردن که این همه خب بالاخره سنگ قبر هم اینجا وجود داره. راجع به این تاریخچه این شهر براتون بگم که سنجان قدیمی ترین شهر کاناداست. در واقع وقتی که انقلاب مشهور در امریکا به وقوع میپیونده، بسیاری از لویالیست ها یعنی هم وفاداران به ملکه ویکتوریای دوم از قسمتشون از امریکا اخراج میشن بعد از اون جنگ، یا اینکه خودشون کوچ میکنن و اولین شهری که میان در کانادا تأسیس میکنن همین سنجان هست که بعد از این میرن نوواسکوشیا، یعنی استان نوواسکوشیا، شهر هالیفکس، و از اونجا هم خب به تبع میرن شهرهای دیگه. راجع به این شهر داشتم میگفتم که تاریخچه این شهر برمیگرده به همون موقع و یکی از قدیمی ترین شهر کانادا هست. این که من تا اونجایی که متوجه شدم رشد و توسعه این شهر برابری میکرده، نه که برابری کنه، حالا یه مقدار اغراقه، ولی میرسه به اون زمانی که در واقع نیویورک در حال پیشرفت بوده. اما یه اتفاق ناگواری تو این شهر فکر میکنم سال 1870 میلادی به وقوع میپیونده که باعث میشه که
شهر از رونق کامل بیفته. این اتفاق چیزی نبوده جز یه آتش سوزی بزرگ که کل شهر رو در بر میگیره که بسیاری از خونه ها تخریب میشن، سوخته میسوزن و خیلی از مردم یا میمیرن یا به خاطر اینکه رکود اقتصادی ایجاد میشه از این شهر کوچ میکنن و به جاهای دیگه میرن. امیدوارم بتونم فیلم همون دوران از توی یوتیوب یا از منابع دیگه پیدا کنم و داخل این ویدیو براتون بگذارم که ببینید که اون موقع این شهر چقدر شلوغ بوده. من خودم برای بار اول که اون ویدیو نگاه کردم باور کنید از همین الان این شهر اون موقع مثلا 150 170 سال پیش بسیار شلوغ‌تر بوده. نمیگم این شهر سوت و کوریه، ولی با توجه به اون موقع به نظرم خیلی افت کرده، هم به لحاظ جمعیتی هم اون رشدی که باید می‌داشته رو نتونسته به دست بیاره. خب مثلا شهرهایی مثل تورنتو که اینا خودشون میگن تورانو یا ونکوور، اینا شهرهایی هستن که بعد از سن جان تأسیس شدن، ولی خب با توجه به اینکه حالا سرمایه ها اون سمت رفته خیلی پیشرفت کردن. خب میدونیم که ونکوور سمت پاسیفیک یا همون اقیانوس آرام، خب نزدیک چین هست. بسیاری از سرمایه ها از سمت چین اومده یا از سمت ژاپن اومده تو اون شهر سرمایه گذاری شده و باعث رونق و توسعه اون شهر شده. ولی خب این شهر متاسفانه علاوه بر این که این آتش سوزی توش رخ داده، رقبای بسیار سرسختی هم داشته تو اون زمان که کار رو براش مشکل کرده، که همونجا که عرض کردم شهر نیویورک هست. شهر نیویورک اگر بخوایم از اینجا با زمینی بخواید به نیویورک فکر میکنم 8 ساعت تا 10 ساعته و اگر هم که بخواید با هواپیما برید، چون پرواز مستقیم نداره، باید اول برید مونترال یا تورانو، اونجا کانکت بشید به پرواز دوم به شهر نیویورک. مثلا این بنایی که شما دارید اینجا میبینید این خیلی قدیمیه. من همین بنا رو، درست چیز خاصی نداره اما ولی من همین بنا رو توی این فیلم‌های یوتیوب وقتی پیدا کردم متوجه شدم که خیلی قدیمیه. البته غیر از این بنای دیگه‌ای هم هستن که اهالی این شهر خیلی افتخار بهش میکنن که یک بازارچه سرپوشیده است که میرم حتما بهتون نشون بدم که سقفش به صورت عرشه یک کشتیه. Sunshine and roses ran second to you. You look so nice. I kissed you twice under your sunbonnet blue. It was only a kind of a kid kiss. یه سالن آمفی‌تئاتری داره که این هم خیلی قدیمیه. خب من متاسفانه نتونستم به داخلش برم. حالا 2 سالش که به خاطر کرونا بود عملا بسته بود و اینکه یک Hey man, how are you? Good. آیسی راجع به اهالی این شهر بهتون میگم، بسیار آدمای مهربونی هستن. من یه سفری داشتم به یکی از استان‌های مریتایم این 4 تا استانه که به اقیانوس اتلانتیک یا همون اقیانوس اطلس نگاه میکنن میگن مریتایم، که شامل همین نیو برانزویک هست، نوواسکوشیا هست، نیوفاندلند هست و پرنس ادوارد. اینا 4 تا استان هستن که مشرف به اقیانوس اتلانتیک هستن که به اصطلاح هم بهشون میگن مریتایم. راجع به خصوصیات مردمان این شهر داشتم توضیح میدادم که بسیار مردمان خونگرمی هستن، به جهت اینکه ریشه و اصل نسب اینا بیشتر برمیگرده به سمت ایرلند و به سمت به سمت ایرلند و ایسلند تا حدودی. بسیار آدمای خونگرمی هستن، سعی میکنن باید بجوشن، برخلاف مثلا شهرهای بزرگتر.
داشتم راجع به این بنا صحبت می‌کردم. این یه آمفی‌تئاتر بسیار قدیمی هست. خب به جهتی که 2 سال کرونا بود من نتونستم، موفق نشدم بیام داخل اینجا رو ببینم، اما اونجا که دوستان رفته بودن میگن هنوز اون بافت و اون معماری قدیمی خودش رو که دهه سده 1800 میلادی هست و به خوبی تونسته حفظ کنه. بریم داخل محلات دیگهش، من یه سری به شما توضیحات دیگه هم بدم. خب دارم میرم وارد بافت تاریخی این شهر بشم. این که میگم شهر، تصورتون شهر خیلی بزرگی نداشته باشید. همونجوری که بهتون گفتم بعد از اون آتش سوزی رونق از این شهر افتاده و شهر هم خیلی بزرگ نیست، اما آنچه که در این شهر تا حدودی تونسته بافت تاریخیش رو خودش حفظ کنه از این جور بناها هستن که مثل کلیسا یا یه سری خونه‌های فرماندار یا خونه‌های مثلا نخست وزیر استانی این شهر مثلا از اون موقع پابرجا مونده، بعضا موزه شده، و یا اینکه دست کافی شاپ و اینجور صنفا هستن. بریم داخل این بافت‌های شهری بهتون توضیحات بیشتر رو بدم. راجع به تعداد ایرانیای این شهر بهتون بگم. خب تا اونجا که من میدونم ایرانی‌ها اینجا خیلی نیستن، اگر باشن شاید تعدادشون از 200 نفر تجاوز نکنه، تا همین حول و حوش، بیشتر از این نمیتونن باشن. و اینکه اکثرا خیلی وقت پیش اومدن، ولی تو این 1-2 سال اخیر بعد از اینکه خب شرایط ایرانی مقدار ناجور شده، خیلی ها از طریق دانشجویی اومدن دارن درس میخونن که بتونن از طریق قوانین استانی بتونن به PR یا همون پرمننت رزیدنت کارتشون خب همونجور که میدونید کانادا سیستم حکومتیش پارلمانی فدرالی هست. علاوه بر اینکه ما یک دولت فدرال داریم در این کشور، دولت‌های استانی هم داریم که زیر نظر دولت فدرال کارشون رو انجام میدن، برخلاف امریکا که دولت‌های ایالتی بسیار قدرت دارن. در کانادا چیزی نیست، یعنی شما دولت‌های استانی نخست وزیرش هست باید قلمداد کنه. اون قسمت که حالا میدیم بهتون نشون میدم قسمت هاربره که در واقع لنگرگاه این شهره که قبلا ظاهرا کشتی سازی بسیار بزرگی که این شهر بوده. منظورم 5 دهه از قبل، شاید 1950. بعد از اینکه اهالی این شهر شروع میکنن به اعتصاب، اون شرکتی که کشتی سازی میکرده از این شهر نقل مکان میکنه و میره به استان دیگه یا همون نوواسکوشیا. من که تازه وارد این شهر شده بودم و قبل از اینکه خونه پیدا کنم یه چند روز اومدم تو این چیپمن هیل. البته مسافرخونه است، میشه گفت مسافرخونه، ولی خب امکانات مناسب داشت، قیمت مناسبی البته، و بسیار هم قدیمی هست داخلش، ولی بازسازی کامل کردم. این یکی از کوچه‌های قدیمی این شهر هست که در واقع تونسته که بافت تاریخی خودش رو حفظ کنه.
خب این همون میدون کینگی هست که من از داخلش اومدم بهتون اول فیلم بهتون نشون دادم و این هم اون سیتی مارکت هست که راجبش صحبت کردم. چیز خاصی نداره، اما به جهت اینکه میخوام جاهای معروف شهر رو بهتون نشون بدم دارم روش تشدید میذارم. خیلی جالب می‌بینید پرچم اوکراینه در حمایت از این جنگ اوکراین و روسیه. این پرچم ها رو نصب کردن. حتی ملیت ها و کشورهای دیگه هم هستن. به نظر میاد که مثلا این اونرش یا صاحب مغازه کره جنوبی باشه، یا اون مثلا احتمالاً برای بعد از پرچم کانادا احتمالاً برای کشورهای آمریکای جنوبی هست. اینجا خب یه سری کارهای دستی هست میفروشن. برای مثال این تونگ $50 قیمتشه. خب واقعا قیمتش بالاست، ولی خب اینجا چون کشتی کروز میاد، گفتم تو همون هاربر یا همون لنگرگاه میان، خیلی فروش دارن و اینکه بیشتر برای توریست هاست تا به اهالی شهر. البته رستوران های خوبی داره اینجا. لابستراش خیلی معروفه، نه به اندازه لابسترهای هالیفکس نوواسکوشیا، ولی خب بسیار معروفه اینجا هم. و یکی از نمادهای این شهر رو بهتون عرض کنم، یه حیوانی هست که شبیه گوزنه در واقع، ولی گوز نیست، که بهش میگن موس. این بعضاً وزنش تا 5 تن هم میرسه، که در آمریکای شمالی مثل آمریکا و کانادا این حیوان وجود داره. یعنی بسیار آرامه، ولی وقتی که تو جاده میاد تو شب خیلی اتفاقات بدی میفته وقتی که شما حواستون نباشه. راجع به غذای کانادایی‌ها یا غذای ملی کانادا، یه غذایی هست به نام پوتین که شامل سیب زمینی هست، یه سوسی از عصاره گوشت گوساله یا استخوان گوساله و به همراه یه پنیری به نام چیز کرد که این چیز رو روی سیب زمینی میریزن و اون سس هم روش میذارن و به نظر من زیاد جالب نیست. یه چیزی که اینجا جلب توجه میکنه ستاره داوود هست که در واقع مربوط به موزه تاریخی یهودیان سنجان هست که هم آدرس رو مشخص کرده و هم ساعت بازدید و شماره تلفن. این ساختمون یونیورسیتی آف نیو برانزویک هست، UMB، که مقر اصلیش در شهر فردریکتون که فاصله 1.5 ساعتی هست واقع شده. خب UMB قدیمی ترین دانشگاه در انجینیرینگ هست، یعنی قدیمی ترین دانشگاه انجینیرینگ در کانادا و از همون دوران سده 1800 میلادی شروع کرده به تحقیقات و آموزش و تربیت نیروی انسانی. یه چیزی که توی همه شهرها و همه استانها مرسوم هست، یه مراکزی هست به نام
کانادا سرویس که تو کانادا سرویس شما باید برای سین نامبر یا سوشال اینشورنس نامبر اقدام کنید یا برای پاسپورت اقدام کنید. اما غیر از اون یه سری دیگه مراکز دیگه هست که مربوط به همون استانه، فدرال محسوب نمیشه. مثلا برای این شهر اسمش هست سرویس نیو برانزویک. خب تو این شهر شما برای گواهینامه باید اقدام بکنید، برای رجیستریشن ماشین اقدام بکنید، برای بیمه یا همون مدیکیر اقدام بکنید، بیمه سلامت که در واقع دولت داره رایگان ارائه میده. و اینکه از این جور دست کارا. خب باهاتون خداحافظی میکنم. خیلی خوشحال شدم که امروزم در خدمتتون بودم. تا ویدیوی دیگه، خداحافظ.